دوستان، آرمین زندینجاد هستم. با جلسات آموزشی دوره مقدماتی در خدمت شما. هندپن یا هنگدرام جزء سازهای خودصدا هستند که با به ارتعاش در اومدن هر نوت صدای اون در میاد. این ضربه و تاچ خیلی نرم باید باشه. ما محکم نمیزنیم ساز رو، دستمون رو نگه نمیداریم چون قراره این جسم به ارتعاش در بیاد. اگر جلوی ارتعاش رو بگیریم صدای ساز خراب میشه. خب حرکت دستمون خود انگشت و مقداری مچ هست. دست رو از حالت طبیعی خودش خارج نمی کنیم. پنجمون رو نمی کشیم یا خیلی شل نمی گیریم. حالت طبیعی. حرکت انگشت و مچ با هم. اگر فشار مقطعیتون رو زیاد بکنید، یعنی با نوک انگشت این شکلی فشار وارد بکنید، یه همچین صدایی تولید می‌کنید که این هم اشتباهه. یک بند انگشت تقریبا بیشتر، یک بند انگشت میخوره روی ساز. نکته بعدی، چینش نوت هندپن یا هنگدرام به این صورته: نوت صفر یا دینگ، 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 0. پس به عنوان تمرین اول با انگشت اشاره هر دو دست 1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 0 یا دینگ. همین تمرین با شست. برای شست ما با گوشه کناری شستمون ضربه میزنیم. فعلا برای شروع بهتره که دستتون رو کامل برگردونید و ضربه رو وارد کنید. این حالت نه، این اشتباهه. دست کامل برمیگرده. با سرعت پایین تر میزنم و به دست من کاملا دقت کنید. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 0. پس ما گفتیم که برای زدن اشاره این حرکت اشتباه، فشار مقطعی زیادی وارد نمی کنیم. یک حرکت این شکلی دستمون داره، دست چپ و دست راست هم همچنین. حالا با شست نگران این که دست مخالفتون ضعیف هستش نباشید. دست مخالف بعد از یک تایمی درست میشه و خیلی هم خوب فرم میگیره. قبل از شروع به تمرین بهتره که تمرینای دست انجام بدید. به عنوان مثال با هر دو دست، من با دست چپ نشون میدم، شما با هر دو دست این کار رو انجام بدید. دستتون رو روی زمین یا روی میز هر جایی
بذارید تا شروع کنید انگشتاتون رو به ترتیب بلند کردن. اصلا هم عجله نکنید. حالا این تمرین رو سخت‌ترش می‌کنیم. انگشت شست تا وسط با هم دیگه، اشاره و نشان با هم دیگه، وسط و انگشت کوچیک با هم دیگه. با سرعت پایین‌تر. شست و انگشت وسط، اشاره و نشان، وسط و انگشت کوچیکه. تمرین قبلیش هم. این تمرین رو با هر دو دستتون انجام بدید. عجله نکنید برای ساز زدن، خیلی با سرعت پایین. مهمترین نکته اینه که الان صدای ساز رو درست در بیاریم. سرعت آخرین چیزه. حالا همین تمرین رو با یک انگشت و با یک دست انجام بدید. مثلا اشاره دست چپ شروع میکنیم. 0 1 2 3 4 5 6 7 8. برگشت با شست. 8 7 6 5 4 3 2 1 0. یک بار دیگه با سرعت پایین‌تر. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1 0. همین تمرین هم با دست راستتون انجام میدید. گفتم اصلا عجله نداشته باشید. اولین نکته مهم برای ما اینه که صدای ساز درست در بیاد. جلسه دوم در خدمتتون هستم. خب برای تمرین جلسه دوم ما دست چپ اینجا، دست راست به اینجا قرار میدیم. این دست چپ روی نوت 2 و دست راست روی نوت 3. انگشتای اشاره نوت‌های جلویی. با دست راست شروع میکنیم. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. 60 60 اشاره اشاره، 60 60 اشاره اشاره. به مرور تندترش میکنیم. یه نکته خیلی مهم، پنجه به هیچ عنوان کشیده نشه و دست از جفت دست ها از ساعد و بازو منقبض نشن عضلاتشون. یک بار دیگه. 3 4 1 2 3 4. یه ذره سخت‌تر می‌کنیم تمرین رو. ما توی هندپن یا هنگدرام دوبل نوت زیاد داریم. حالا این دوبل نوت ها میتونن با دو دست زده بشن یا با یک دست. بهتره اینجا برای ضربه زدن این نقطه است موقعی که میخوایم دوبل نوت بزنید. چون اگر بخواید بالای هر نوت رو بزنید دست زیاد کشیده میشه و شاید صدای درستی در نیارید. پایین هم به همین شکل باز دست زیاد کشیده میشه، فاصله نوت ها زیاده، شاید نتونید صدای درستی در بیارید. بهتر اینجا این لبه کناری هر نوت هست. حالا میاد این رو با تمرین قبلی یکی میکنیم. میزنیم 1 2 3 4. یک بار دیگه 1 2 3 4. حالا 1 2 3 4 1 2 3 4. دوباره سرعت یه مقدار تندتر.
هر کدوم رو 2 تا 4 تا میزنیم. 1 2 3 4 بار اول، 1 2 3 4 بار دوم. حالا دوبل نوت 2 3 4 بار اول، 1 2 3 4 بار دوم. یک نوت میایم جلو، یعنی انگشتای شست جای انگشتای اشاره قبلیمون قرار میگیرن و انگشتای اشاره میان جلوتر. کل تمرین رو میزنم با سرعت پایین. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 یه نکته دقت داشته باشید. اگر ما هنگام تمرین کردن مثلا داشتید یک دوبل نوت میزنید و دستتون درست نخورد، قطع نکنید، تمرین رو ادامه بدید. یعنی با نستید از اول بزنید. الان من این اتفاق برام افتاد. 3 4 1 2 3 4 2 4 1 2 3 4. تمرینتون رو از اول نگیرید. به عنوان مثال اگر توی گروهی ساز بزنید یا یک تیکه یا اشتباه بزنید، نمیتونید به گروه موسیقی بگید که واسید از اول این قطعه رو اجرا بکنید. باید سعی کنید که خودتون رو به ادامه قطعه برسونید. توی تمرین کردن هم به همین شکل. هیچ وقت وا نستید از اول. سعی کنید ادامه بدید. حالا ما گفتیم دوبل نوت ها رو میتونیم به صورت دو دستی هم بزنیم. یک بار دیگه. برمیگردیم. خب این هم تمرین جلسه دوم و تا جلسه بعدی خدا نگهدار.